تو این دنیا هیچ فرقی بین خوب و بد وجود نداره. آدم خوب چاره ای نداره، زورش نمیرسه بد باشه. هوش داشته باشی بد باشی برنده میشی. اتفاقا فرق داره. اتفاقا خوب بودنه که سخته. خوبی یعنی خاک برسری. پس این همه قهرمان و اینا علیکیه دیگه. دنیا رو آدمای بد ساختن. آخه این 4 تا مستند دیده جوگیرونه. ولی تاریخ هم ثابت کرده بعدی نتیجه میده دیگه. تاریخ اصلا اینطوری ثابت نکرده. شما اصلا که تاریخ خوندید؟ ببرما تحویل بگیر. خوردی حسشو توف کن. 2 مقدمه کتاب خونده جمعه. خدا رو بنده نیست. دیدی پشت این کتاب ها رو دیدی احسای می نیستم. اینها رو خونده نشسته هی میگه هی ادعا میکنه